قهرمانی کوچک که رؤیاهایش را زیر آوار جا گذاشت. محمد مهدی فقط یک کودک بود، کودکی شاد، پر جنب و جوش و عاشق تکواندو. وقتی لباس سفید تمرینش را می‌پوشید و کمربند زردش را با دقت می‌بست، لبخند رضایتش برق خاصی داشت. او اهل سکوهای قهرمانی بود، نه تیترهای ترسناک خبر، اما حمله وحشیانه رژیم کودک کش بازی ناجوان مردانه‌ای برایش نوشت. کودکی که قرار بود روزی روی سکو بایستد، اکنون در سکوت زیر خاک آرمیده است. پدری که همیشه او را تا باشگاه می‌برد، آخرین سفرش را هم با پسرش رفت، این بار بی بازگشت. و مادری که مانده است تنها، مادری با یک لباس کوچک تکواندو در بغل که شبها رؤیاهای پسرش را در آغوش می‌کشد.